پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله به مسلمانان میگفتن مشرکین دارن میرسن، قبلی که به مدینه برسن بریم بیرون جلوشون رو بگیریم دفاع کنیم. وقت بعضیاشون نمی‌مدن، بعضیاشون آذر میوردن. اینا قرآن کریم مسلمونا رو که البته منافقین بودن اونا ملامت کرده، فرموده از خود کفار یاد بگیرید. چطور اونا مگه کفار که به جنگ میان مگه کشته نمیدن، مگه زخمی نمیشن؟ ان تکونوا تعلمون فانهم یعلمون کما تعلمون. لذا رو طبق این آیه شریفه من عرض میکنم خوبه به این آیه عمل کنن. در عراق از زوار اربعین از هیچ کی پول نگیرن و این را من یه بار عرض کردم، خودم خوندم. غیر مسلمان ها یک زیارتی دارن سالی 1 روزه که زیارت دینی پیش خودشون. من خودم سالهای قبل خوندم، نوشته بود تو اون کشور که از اطراف دنیا میرن ویزا برای این زیارت دینی از هیچ کی پول نمیگیرن، ویزا مجانیه برای